اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. کسانی که کافر شدند از اهل کتاب و مشرکان از آیین کفر دست بردار نبودند تا اینکه برای آنها دلیل روشنی بیاید. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. پیامبری از سوی خداوند بیاید که صحیفه های پاک را بخواند. فیها کتب قیمة. و در آن صحیفه ها نوشته های استوار و درست است. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. و کسانی که به آنان کتاب داده شد از یهود و نصارا پراکنده نشدند و اختلاف نکردند مگر بعد از آن که دلیل روشن برای آنها آمد. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. و آنان فرمان نیافتند جز اینکه خدا را بپرستند در حالی که دین خود را برای او خالص گردانند و از شرک و بتپرستی به توحید و دین ابراهیم روی آورند و نماز را برپا دارند و زکات را بپردازند و این است آیین راستین و مستقیم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. بیگمان کسانی که کافر شدند از اهل کتاب و مشرکان در آتش جهنمند که در آن جاودانه خواهند ماند، آنان بدترین آفریدگان هستند. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. همانا کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند آنها بهترین آفریدگان هستند. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. پاداش آنها نزد پروردگارشان باغهای بهشت جاویدان است که نهرها از زیر درختان آن جاری است، همیشه در آن خواهند ماند. خداوند از آنها خوشنود است و آنها نیز از او خوشنودند و این مقام و پاداش برای کسی است که از پروردگارش بترسد.